کوین بالای 65000 تا مونده. قبل از FOMC آماده شکست 68000 تاست یا فیک بریکه. سلام دوستان، وقتتون بخیر باشه. امروز چهارشنبه 17 جون 2026 ساعت 7 و 4 دقیقه است و میخوایم بیت کوین و کل بازار کریپتو رو دقیق بررسی کنیم. امروز یکی از حساس ترین روزای هفته است، چون هم از نظر تکنیکال بیت کوین دقیقاً روی یک محدوده تصمیم گیری قرار گرفته، هم از نظر ماکرو امروز نتیجه جلسه FOMC و لحن فدرال رزرو میتونه جهت بازارهای ریسکی رو مشخص بکنه. دیروز بیت کوین بالای 65000 تا باقی مونده، حوالی 67000 تا، نزدیک حتی 68000 تا تقریبا رفته و نتونسته هنوز 68000 تا رو بشکنه و دوباره پول بکش رو زده. حالا سوال اصلی امروز اینه: آیا بیت کوین واقعا 65000 تا رو به حمایت تبدیل کرده و آماده حرکت به سمت 67000 تا و 68000 تا و 80000 تاست؟ از میخوام 70000 تاست، یا اینکه شکستش هنوز ضعیفه و قبل یا بعد از FOMC میتونه که یه فیک برکات ایجاد بکنه. مثل همیشه بریم یه مروری بکنیم به تحلیلی که دیروز داشتیم و بعد هم بیت کوین، توتال ها، دامیننس ها، اتریوم و سولانا، ETF ها و داده های مربوط به نقدینگی و بعد هم ماکرو داده های مربوط به اقتصاد کلان رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب دیروز اگه یادتون باشه گفتیم که 65000 تا رو شکسته، بالاش اومده و میتونه که در واقع یه پولبکی باشه و برگرده. همچنان توی همون وضعیت پولبک قرار داره، همچنان هم تا 64700 به نظرم منطقی. هنوزم انگار که یه پولبکی صرفا زده. برگشتش حالا 23-4 دقیقه مونده تا بسته شدن کندل فعلی، ولی میشه گفت که یه برگشتی رو داره ترتیب میده. حجمش اگر کندل سبز بسته بشه همینطوری میشه گفت حجم خوبی رو داره ارائه میده. از طرفی هم چیزی که داریم میبینیم یه واگرایی تقریبا مخفی رو ما داریم میبینیم بین این دوتا در اینجا و اینجا. بنابراین فکر میکنم که ما میتونیم انتظار داشته باشیم احتمالا این صرفا یه پول بک باشه، ولی هنوز تاییدیه کامل براش نداریم. کندل هم هنوز بسته نشده. اگر همچنان بتونه این بالا بمونه، بالای 64700 تا 65000 تا بمونه، احتمال اینکه صعود رو ادامه بده بسیار زیاده. اگر که بیاد زیر 64700، زیر 65000 تا، خصوصا اگر 63700 رو به سمت پایین بشکنه، اون وقته که صرفا اینا یه حرکت برای جمع کردن نقدینگی بوده. در حال حاضر پس ما همچنان توی یک بازه رنج، توی یک ناحیه رنج هستیم و نمیتونیم هنوز با دقت زیادی بگیم که این دیگه بالا رفتنیه و ادامه میده مسیرش رو. در حال حاضر باید بتونه خودش رو بالای 68000 تا برسونه، یعنی این ناحیه مقاومتی که دارید میبینید اینجا. الان رسمش میکنم که کامل مشخص باشه. اینجا جایی که هستیم. پس تا زمانی که 65400 رو به سمت پایین نشکسته، همچنان امید به این هست که به سمت بالا حرکت بکنه. الان بین 65000 تا 68000 تا بیشتر میتونیم بگیم که رنجه و زیر 63700 دیگه به نظر من نزول قدرت خواهد گرفت، چون داره یه ناحیه رو میشکنه که برای ما ناحیه مهمی هم هست. حالا چیزی که دارم از وضعیت RSI میبینم، شکسته شدن خط روند در RSI و بخوام تکمیلش بکنم تحلیلی که داشتم، به من میگه احتمالاً چون این حالا شکسته باید یه پولبکی بزنه. معمولاً هم پیش میاد که پولبکی رو بزنه که صرفاً به خط روند نبوده باشه. اینجا میتونه حتی بیاد یک واگرایی برای ما ایجاد بکنه. پس چه اتفاقی میتونه بیفته؟ از نظر من یکی از سناریوهای ما اینه، حالا اینکه قبل جلسه FOMC که ساعت 9:30 شب به وقت ماست این اتفاق میفته، یا بعدش، اینو واقعا نمیتونم الان بگم بهتون. این حرکت به سمت بالا اتفاق بیفته، حتی بیاد بالای 68000 تا یه شکست فیک بده، حالا چه با شادو چه با بدنه ببنده دوباره همونو برگرده پایین، که یعنی سقف بالاتری به نسبت سقف دیروزش ایجاد بکنه و بعد دوباره به سمت پایین و به سمت خط روندش حداقل حرکت بکنه.
پس به نظر میاد که ما یه همچین شرایطی رو داریم و میتونیم آمادگیش رو داشته باشیم. حمایت هایی که برامون مهم هستند 65300، 63700، اینا برامون حمایت های مهمن. بعد از اون میریم سراغ 62435 و دیگه میدونید دیگه 60000 تا و پایین تر 59000 تا جزو حمایت های مهممون بودن. مقاومت هایی که میتونن تارگت های بعدی ما هم باشن 67200، 69320، 71150 در نظر بگیرید. اگر که بتونه اون رو رد کنه دیگه تارگت های خیلی بالاتری رو هم میتونیم براش متصور بشیم. اگر 70000 تا رو پرقدرت بشکنه تا 72000 تا هم راحت میتونه بره. خب پس فعلا هنوز تو فاز بلا تکلیفیه، هنوزم تاییدیه قوی نداره. میتونید وارد ترید بشید باهاش، اینطوری نیست که نتونید باهاش ترید بکنید، اما بدونید که باید خیلی ریسکای زیادی رو حواستون بهش باشه با حجم کم و اهرم کم و اینها. بریم سراغ توتال. خب وضعیت توتال هم تغییری نکرده به نسبت دیروز. اون هم یه پولبکی رو زده، وضعیتش شبیه بیت کوین هست. نقدینگی ها هنوز اونقدر قوی وارد نشده که با خیال راحت بگیم بالای 2.3 اگر تثبیت داد میتونیم بگیم که ترس از بازار دور شده، بازار ریسک پذیرتر شده، داره نقدینگی وارد میشه. در حال حاضر هم ناحیه‌ای که برامون مهم هست 2.22، 2.15 و 2.08 اینا برامون مهمه. 2.15 رو به سمت پایین بشکنه به نظر من نزول بیشتری رو باید حواسمون بهش باشه و میتونه که خروج سرمایه شدیدی رو ایجاد بکنه. مقاومت های سر راهش هم که فعلا 2.3 رو داریم، 2.36 و 2.41 سر راهش خواهد بود. بریم سراغ توتال 2 و ببینیم که بدون بیت کوین وضعیت بازار چطور بوده. توتال 2 هم همچنان خیلی وضعیت متفاوتی نداره، به نسبت توتال بهتر بوده. یعنی چی؟ یعنی آلت کوین ها، خصوصا آلت کوین های بزرگتر مثل اتریوم و سولانا وضعیت بهتری رو تجربه کردن. همچنان برای توتال 2 900 برای ما ناحیه حمایتیه و الان 917 هست، بالای 917 هم هست. به نظر هم میاد که احتمال اینکه یه حرکت رو به بالا باز دوباره داشته باشه هست. اگر بتونه 950 رو به سمت بالا بشکنه شرایط خیلی بهتره. بالای 1 تریلیون دلار ما میتونیم که انتظار اصلا آلت سیزن داشته باشیم، این بگیم آلت سیزن اتفاق افتاده. تا اینجا وضعیت توتال 2 بهتر بوده، ولی همچنان هم بازار دست بیت کوینه. و توتال 3 رو ببینیم. خب توتال 3 همچنان بالای 700 میلیارده، ولی یه پولبکی رو زده. تاییدیه کاملی هم هنوز برای برگشت نداره، هنوز نمیتونیم بگیم که میتونه به سمت بالا بره، هرچند که شرایط بدی هم به نسبت نداره. یه جورایی داره انگار اینجا این مقاومتی که شکسته رو تبدیل میکنه به حمایت. تا زمانی که بالای 750 نیاد از نظر من آلت سیزن معنایی نداره. اما تا همین جاهایی هم که هست نشون میده که این نقدینگی بعدم وارد آلت کوین ها نشده. اگر که بیت کوین بتونه 68000 تا رو بشکنه و توتال 3 بتونه بالای 700 تا بمونه یا حتی بره بالای 750 تا، به نظر من میتونیم انتظار آلت سیزن هم داشته باشیم. ببینیم دامیننس بیت کوین در چه حاله. خب دامیننس بیت کوین همچنان هم احتمال پایین اومدن داره. این یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر بیت کوین بره بالا و دامیننسش بیاد پایین، پول داره میره سمت آلت کوین ها. اگر بیت کوین بیاد پایین و دامیننسش بیاد پایین، یعنی اینکه آلت کوین ها ضربه بیشتری میخورن. اگر که بیت کوین بیاد پایین دامیننسش بره بالا، یعنی اینکه وضعیت برای بیت کوین اوضاع بهتری رو داره تجربه میکنه. خب بنابراین فعلا چیزی که میتونیم بگیم این هست که
اوضاع به نفع آلت کوین ها هست، چون بیت کوین بالای 65,000 تاست و دامیننسش در تلاش برای پایین اومدنه، اما همچنان رهبری بازار دست بیت کوینه. دامیننس تتر رو هم ببینیم که آیا همچنان نزول رو. خب دامیننس تتر RSIش که به خط روند رسیده، احتمالاً یه برگشتی هم اینجا داشته باشه و این میتونه که کمک بکنه که دامیننس تتر تا 8.04 بیاد پایین یا حتی 7.949. اگر این اتفاق بیفته میتونیم انتظار یه حرکت رو به بالا از بازار داشته باشیم. بنابراین من فکر میکنم که ما شرایطمون شرایط نسبتاً خوبیه در بازار. احتمال نزول بیشتر برای دامیننس تتر وجود داره، ممکنه بیاد یه کفی پایین تر ایجاد بکنه ولی در RSIش واگرایی ایجاد بکنه و همین یعنی این که احتمالاً امروز آخرین بالایی رو که داریم میبینیم و بعدش احتمالاً باز دوباره برمیگردیم به اصلاح. اینو چرا دارم میگم؟ برای اینکه هنوز اگر داری سرمایه گذاری میکنی هم باید پله‌ای خرید کنی. هنوز بازار تاییدیه های قوی برای صعود رو به ما نداده. بریم سراغ اتریوم. یعنی هنوز ما نمیبینیم که پول خیلی سنگینی وارد شده باشه. خب اتریوم بالای 1750 داره همچنان رنج میزنه، همچنان نگه داشته این وضعیت رو، یعنی که خب شرایط نسبتا بدی هم نداره. مقاومت بعدی ما 1867 تا 1896 هست و ممکنه که این رنج زدن همچنان ادامه پیدا بکنه. تا زمانی که بالای 1750 است انتظار صعود رو میتونیم ازش داشته باشیم. اگر بره بالای 1890 طبیعتا ما میتونیم بگیم که قدرت گرفته و قدرتش بیشتر شده و حتی میتونه تا 2000 تا هم بره. زیر 1750 یعنی اینها فقط یه شکست فیک بوده و یکی از نقاطی که برامون مهمه اینه که زیر 1700 نیاد. وضعیتش به نسبت روزهای قبل بهتر شده، اما الان دیگه شکست 1900 برای ما اهمیت دار میشه. چه اتفاقی ممکنه بیفته؟ ممکنه که یه حرکت کوتاه رو به پایین تا مثلا 1732 بده یا همین جاها مثلا اگر بخواید وارد بشید همین جاها وارد بشید، تارگت اولیتون 1837 باشه، 1880 1942 اینا میتونه تارگتاتون باشه و ممکنه بعد از اون دوباره اصلاح بیشتری رو داشته باشه. خب وضعیت سولانا هم انصافاً بهتر از حتی اتریومه. بالای 70 که هیچی، بالای حتی داره بالای 73 معامله میشه ولی نتونسته مقاومتی که اینجا داشتیم رو پرقدرت بشکنه، صرفاً یه فیک برکات داده. تا زمانی که بالای 70 هست انتظارم اینه که بتونه بالاتر هم بره. اگر موفق بشه 75.76 رو به سمت بالا بشکنه با بادی کندل، من انتظار 79 دلار و بعد 82 دلار رو ازش دارم. در غیر این صورت باید برگرده پایین 71.29 و بعد 67.66 نواحیه که ممکنه بیاد. اگر که 66.85 رو از دست بده، به نظر من دیگه میتونه راحت 63 دلار 60 دلار و حتی پایین تر رو هم ببینه. اگرم بتونه که بالای 75 75 و 70 بره، میتونیم انتظار اعداد و ارقامی که گفتم رو داشته باشیم. بریم سراغ فارساید و ببینیم که روز گذشته جریان نقدینگی خارج شده از ETF ها یا وارد شده. خب 16 جون رو داره 6.2 میلیون دلار منفی نشون میده. 6.2 میلیون دلار به نسبت روزهای قبلش اونقدری نیست حقیقتاً و اگر که درست بگم صبر کنید یه لحظه، اشتباهه. خب آره دیگه همون 6.2. بنابراین همچنان خروج سرمایه داشتیم، ورود سرمایه نمیبینیم. وقتی ورود سرمایه اتفاق نیفتاده، این که این شکست قدرتمندی بتونه باشه برای بیت کوین منظورم هست یا اصلا بتونه بشکنه و بالاتر بره، یه خورده توی ابهام قرار میگیره.
قیمت بالای 65000 تا هست، اما چون ETF ها هنوز ورودی اساسی ندارن نمیتونیم بگیم که پایدار میتونه بالا بره. برای ادامه صعود که بتونه بالاتر بره باید حتما وضعیت ETF ها مثبت بشه، ورودی بهتری داشته باشن. بریم سراغ داده های مربوط به کوین گلس. اول ببینیم که وضعیت اوپن اینترست و نقدینگی هامون در چه حاله. همچنان اوپن اینترست 48.60 میلیارد، عدد خیلی بزرگیه. همچنان بازار اهرمی، ورود ETF هم که نداشتیم، پس طبیعتا داره میگه که بازار اهرمی و سفته بازی داره پیش میره. پس فیک ها، حرکات فیک میتونه خیلی زیاد بشه، خصوصا حالا که تو منطقه خیلی حساسی هستیم. و اما لیکویدیشن هیت مپ در بازه 24 ساعته نقدینگی 65112 تا 65213 از پایین خیلی واضحه، از بالا 66428 و 67339، یعنی دو طرفش یه بازه بسته ای رو ایجاد کرده. 64454 هم نقدینگی داره. چه اتفاقی ممکنه بیفته؟ هر دو طرف رو ممکنه که بیاد و شادوهای هیجانی و شکستای فیک بزنه تا عصری که تکلیفش با FOMC مشخص بشه. و اما بازه یک هفتگی رو که نگاه میکنیم نقدینگی پایین بیشتر به چشم میاد. 65097، 63162 و 62332. من نمیگم الان بلافاصله پوزیشن سر شورت باز کنید، میگم منتظر باشید، منتظر شکارش باشید. احتمال این وجود داره که این اتفاق بیفته و بازار یه حرکت رو به بالا بده، بعد دوباره همونو برگرده پایین. الان هم توی ناحیه 67598 تا 67724 کلی نقدینگی خوابیده. بالاتر هم داریم نقدینگی میبینیم، بالای 78430 نقدینگی داریم، ولی من خیلی برای امروز نمیبینم درش که بخواد این حرکت اتفاق بیفته. و حالا بریم سراغ داده های ماکرو و FOMC، چیزی که شاید یکی از مهمترین بخشای امروز هست. بله، امروز نتیجه فدرال رزرو و لحن رئیس فدرال رزرو میتونه به شدت وضعیت بازار رو مشخص کنه. بازار انتظار داره نرخ بهره بدون تغییر بمونه، اما برای بازار کریپتو خود عدد نرخ بهره شاید خیلی موضوع مهمی نباشه. چیزی که مهمتره لحنیه که صحبت میشه. اگر فدرال رزرو لحنش نرمتر شده باشه، یعنی تورم کمتر تهاجمیه، یعنی اینکه فشار زیادی روی نرخ‌های بالا نداره، دلار و ییلد میتونه که آروم بشه و این برای بیت کوین و کریپتو خوبه. اما اگر که لحنشون هاکیش باشه و یه خورده لحن تندتر و سختگیرانه تری باشه، نرخ‌ها باید یه زمان بیشتری بالا بمونه، احتمال سختگیری بیشتر وجود داره. اون وقت دارایی‌های ریسکی مثل بیت کوین تحت فشار بیشتری هستند. بنابراین تا قبل از FOMC چند تا اتفاق ممکنه بیفته. شکست 65000 تا هنوز یه تست، جهت بعد از FOMC واقعی تر مشخص میشه و سناریوهایی که امروز داریم و راجبش صحبت کردیم، اگر بالای 65000 تا بمونه، دوباره 67000 تا رو پس بگیره، محدوده 68000 تا 67500 تا 68000 تا با قدرت شکسته بشه به سمت بالا، میتونه نشونه‌ای برای حرکت به سمت 69350 71200 باشه. اما اگر که این اتفاقا نیفته، سناریویی که بیشتر احتمال داره تا شب که ساعت 10 شب، ساعت 9:30 شب، 10 شب این اخبار مربوط به FOMC وجود داره، تا اون زمان احتمال این که بازار رنج باشه هست. کفش از 5000 تا، سقفش از 8000 تا و بین اینا رنج میزنه. بین این دوتا سوار نشید، کف و سقف میتونید که ترید بکنید. و سناریوی بعدی هم چیه؟ FOMC سختگیرانه باشه اصلا همین الان، یا یه چیزی هم بگم، ممکنه کلا تصمیم بگیرن که بازاری خورده بکشونن پایین، چون بدونن که لحن FOMC میتونه مثبت باشه. بعد از اون
به سمت بالا حرکت کنه. با این یا نمیشه خیلی ترید کرد. این که تو رنج باشه تکلیف مشخصه، این که سطح رو بشکنه تکلیف مشخصه. اگر 65,000 رو به سمت پایین شکست، بدونید که نزولش احتمال بسیار بیشتری رو داره. این هم از اتفاقاتی که امروز هست. همچنان امروز روزی نیست که ما بخوایم، امروز نه تنها امروز، کلا هیچ روزی روز هیجانی عمل کردن نیست، باید با تاییدیه وارد شد. فراموش نکنید اینا تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه که خطا داشته باشه، سیگنال خرید و فروش نیست و هدفمون اینه که قیمت رو، وضعیت نسبی خریدار و فروشنده رو، نقدینگی رو، ETF ها، دامیننس ها و ماکرو داده ها رو بررسی کنیم و ببینیم چه سناریوهایی پیش رومون هست و برای هر سناریو بتونیم بهترین تصمیم رو بگیریم. بنابراین اگر ویدیو برات مفید بوده، لایک یادت نره، به هم بگو کدوم سمت بازار هستی. لایک و کامنت شما بسیار میتونه که تاثیرگذار باشه، هم به من انگیزه و انرژی میده، هم باعث میشه که ویدیو به تعداد افراد بیشتری نشون داده بشه و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.